روایاتی که در باب طلب علم راجع به فقها، راجع به کسی که اعان طالب العلم، اونقدر زیاد است که بعضی از اون روایات واقعا مثل این که آدم تصورش رو ما نمیدونیم بکنیم. کسی که اعان طالب العلم این وقتی بمیرد خدا تمام مشیعینش رو هم می‌آمرزد. تمام مشیعین علما بعد المعصومین افضل خلائقا. علمای امت، علما لازم نیست اون مرجع بزرگ جهان تشیع شیخ انصاری و شیخ طوسی باشه. من و شما هم هستیم دیگه، ما هم جز فقهاییم دیگه. فقها افضلن بعد المعصومین از همه خلائق. یک فقیه اشد است بر ابلیس از 1000 عابد که داتیز بشه. کسی که اهان طالب العلم خداوند تبارک و تعالی او رو محشور میکند در اون مثلا تی جهنم. این روایاتی است که اصلا آدم ها شفاعت عالم و فقیه در روز قیامت بعد از انبیا و اوصیا علما شفعاء مردمند برای این که به بهشت ببرند. بعد میگد از اون مالک ابن دینار میپرسند خب حالا اونی که برای دنیا درس میخوند، دنیا هم یا پول است یا مقام است. البته مقام مرادم این نیست به این که بخواد یه مقام شرعی بگیرد که اون مقام شرعی را هم بخواد برای خدمت به مردم باشد، اون نیست. درس بخواند برای اینکه سمعه پیدا کند، حالا یا سمعه یا سمعه. آقای خسروی هم اشکال نکنن چون هر دوش صحیح است. یا برای سمعه یا برای سمعه درس خوندن و یا برای این است به این که درس بگم من مثلا مطلب رو بگن عجب منقح گفت، آقای فلان هم اشکال کند که دیگران بگن به این که عجب، اینم معلوم بشد طلبه فاضلی است و چیز خوب میفهمد. اگر همون مجلسی که مجلس عبادت است، همون مجلسی که مجلس افضل عبادات اون مجلس است که صحبت علم بشد، مقرون به یکی از اینها بشد، اون مجلس مبدل میشد به مجلس معصیت. به عبارت دیگر آفتی که در این مسئله هست، یعنی با این همه چیزهایی که روایات و وارد شده است در شأن طلب علم و در مجلس علم نشستن، نگاه به صورت عالم کردن، تمام اینها از اون مالک ابن دینار میپرسن حالا اونایی که برای دنیا درس میخونن، میخوان یه مقامی بگیرن، میخوان یه پولی بگیرن، سمعی پیدا کنن، درس قشنگی بگن، مثلا اشکال خوبی بکنن درجه، اگه بلی میگه نه این اون طالب علم نیست اصلا، این رو ما میگیم طالب دنیا. روایات هم به این مضمون روایات دارد که اگر کسی درس خوند برای غیر خدا، که البته 2 چیز است آفت این درس خوندن ها عمدش، یکی سمعه و یکی ریا، یکی غیبت. سمعه کارش این است به این که مجلس عبادت رو مبدل می کند به مجلس معصیت. همین که در وارد میشد افضل عبادات، عالم وقت قدم برمی‌دارد به طرف طالب علم، به طرف مجلس علم میرد، پا روی پر ملائکه میگذارد. معناش این است به این که این کنایه است،
معناش این است ملائکه که افضل مخلوقاتن و اون در درجه اعلای از مقام معنویتن. طالب علم وقتی که برای خدا داره میره درس بخواند مقامش از اون بالاتر است، یعنی اون ملائکه در مرتبه پایین پایه قرار میگیرند، یعنی اون مقام به اون عظمت پیدا میکند. همین مجلس مبدل میشد به مجلس معصیت. ریا کارش این است دیگه، سمعه هم ریاست. سمعه ریاست عادتی به اون عظمت راه به مجلس معصیت. غیبت هم کارش تأکل الحسنات کما تأکل النار الحطب، همه اونا رو میسوزوند. پیغمبر یه روز فرمودن به این که هر که لا اله الا الله بگید یه درخت در بهشت. عمر گفت پس ما منوشه در بهشت خیلی درخت داریم دیگه، اونجا هست دیگه. فرمود بله، اگر نفرستید آتش که اونها رو بسوزوند. غیبت تمام اون حسنات رو نابود میکند و سمعه و ریا هم مجلس رو مبدل میکند به اون. البته اینم کار بسیار سختی است ابتداءً. در ابتدای امر آدم بخواد به این که نیت رو اون چنان خالص کند، چون شیطان اعم از نفس اماره، یا شیاطین انس یا شیاطین جن یا همونی که گفت انذرنی الی یوم یبعثون، هر کدوم از اینها چه جنود او چه نفس اماره اینها چیز نمیشینن. اینها به هر حال در مقام این هستن به این که این را از این طالب علم بگیرن و اینها هم جهت دنیوی همه با اونهاست و کار بسیار مشکلی است. ولی خیال میکنم اگر یه خورده انسان اول امر قرار بدد و این رو نیت رو خالص کند، با مختصر عمل توفیق همیشه‌ای پیدا میشد. منقول است از یکی از عرفا، از علما، از بزرگان، از اونایی که از اولیاء الله بودن، میگن این آدم مردی بوده است به این که ورزشکار، سابقا که حالا فوتبالیست ها معتبرن تو دنیا، شخصیت دارن، اون زمان هم ورزشکارها، کشتیگیرها. یک کشتیگیر بزرگی بود در یک محلی که معروف، یک کشتیگیر کوچکتری جوان اومد باش کشتی بگیرد. گفت بر این که من یه نامزد دارم و بناس او رو بگیرم، خیلی طالبم، شرط کرده است به این که تو رو زمین بزنم. اگه زمین بزنم من میرسم به یک زندگی که تا ابد راحتم، ولی اگر زمین بخورم اونم از دستم میرد. این میگه برای خدا، کار مختصر، برای خدا خودم رو شل کردم تا اینکه او مرا زمین بزند. وقتی که او مرا بلند کرد به زمین بزند، همون وقت دیدم درهای آسمان به روی من گشوده شد. نورانیت چنان به من چیز شد که بعد از او این حالت برای من پیدا شده است. همین حالتی که اهل عبادت و اهل چیز بوده است، الهی بوده است. بنابراین اولش ممکنه آدم با سختی، ولی بعد از این که شروع کرد در او، با شروع در او پیدا میشد، اون قوه اونم پیدا میشد و کاریست بسیار مثلا شاید راحت، البته اولش مشکل و بعد راحت میشد. اگر اینجور باشد انشاءالله مجلسمون مجلس الهی، مجلس عبادی، هم من هم شما همه باید به این تیکه عمل کنیم. همین یه درس از اول بنا باشد فقط لله باشد، هیچ گونه چیزی نباشد. این آقا بخواد اشکال کند به خاطر این که بگد منم اهل فضلم، یا این که مثلا این کاری بکنن، یا اگر حالا در همین مجلس اقلن میشیند غیبت دیگری رو بکنن. اگه همین که بنا بگذاریم از اول، نه شما غیبت کسی رو بکنید نه من، هر دو با هم، نه شما برای غیر خدا درس بیایید نه من بر غیر خدا درس بگم.
خیال میکنم از این اگر شروع کنیم به این عمل تا آخر انشاءالله خواهیم سرمشق بر دیگرانم شد انشاءالله و حول قوه الهی.